اگه دنبال یه جای خاص آروم تو دل اسکاتلند میگردید، جایی که هم طبیعت خیره کننده داشته باشه و هم ردی از تاریخ، قلعه آردورک دقیقاً همونه. صد افسوس واقعا وقتی تاریخ ایرانو میبینم، جای دیدنیه ایرانو که داره خیلی هاش اصلا استفاده نمیشه، آدم اینا رو میبینه افسوس میخوره. خب امروز اومدیم برای بازدید یه قلعه قدیمی که البته میگن قلعه، ولی اطلاعاتش کامل بهتون میگم. و صد افسوس واقعا وقتی تاریخ ایرانو میبینم، جای دیدنیه ایرانو که داره خیلی هاش اصلا استفاده نمیشه، آدم اینا رو میبینه افسوس میخوره. این قلعه کوچیک و متروک درست کنار دریاچه اسنت قرار داره و واقعا انگار از دل یه فیلم تاریخی در اومده. اینجا یه حس منحصر به فرد داره، انگار خودتو قلعه وسط طبیعت رها شدین. این قلعه بخشی از مسیر زیبای NC 500. وقتی به دریاچه اسنت نزدیک میشی، قلعه رو از دور میتونی ببینی. یه چیزی توی اون منظره هست که وادارت میکنه بزنی کنار رو فقط نگاش کنی. یکی از صحنه‌هایی که واقعاً ما رو میخکوب کرد، اون چشمه‌ای بود که از دل کوه پایین میومد و تا کنار قلعه امتداد داشت. آب زلالی که از بین سنگ‌ها جاری شده بود، با منظره قلعه و دریاچه ترکیب فوق‌العاده‌ای ساخته بود. ولی پشت این آرامش یه داستان پرفراز و نشیبه. قلعه‌ای که امروز اینقدر ساکت و تنهاست، یه زمانی مرکز قدرت یکی از خاندان‌های بزرگ اسکاتلند بوده. خاندان مکلیودها در قرن 13 میلادی این منطقه رو در اختیار داشتن. اونها بودند که حدود سال 1490 قلعه آردورک رو ساختن تا مثل یه برج دفاعی هم نماد قدرتشون باشه و هم پناهگاهشون. اما زمان برای هیچ کس صبر نمی‌کنه. در سال 1672 خاندان مکنزی با زور و جنگ قلعه رو از دست مکلیودها بیرون آوردن و از اونجا به بعد داستان این سرزمین تغییر کرد. حدود 50 سال بعد، یعنی در سال 1726، خاندان مکنزی تصمیم گرفتن یه خونه مدرن‌تر بسازن. یه خونه اشرافی درست روبروی قلعه قدیمی و اسمش شد کلدا هاوس. اما جالب اینجاست که برای ساختنش اومدن و از همون سنگ‌های قلعه آردورک استفاده کردن. انگار تاریخ خودش رو توی دیوارهای ساختمون جدید هم تکرار می‌کرد. متاسفانه عمر این خونه هم زیاد نبود. فقط 11 سال بعد توی سال 1737 کلدا هاوس آتیش گرفت و سوخت و قبل از اینکه دوباره بازسازی بشه یه ضربه دیگه هم خورد. در شورش معروف سال 1745 خاندان مکنزی که طرف پادشاه چارلز دوم رو گرفتن، یعنی طرف بازنده جنگ رو، دولت بریتانیا املاکشون رو مصادره کرد و همه چیز از دست رفت. از اون موقع هم قلعه آردورک و هم کلدا هاوس مثل دو شاهد خاموش تو دل طبیعت رها شدن. بازدید از قلعه آردورک خیلی راحت و کوتاهه.
طلوع و غروب اینجا فوق‌العاده است. بازتاب قلعه روی دریاچه توی سکوت صبح یا نور طلایی عصر یه چیز دیگه است. اگه توی مسیر NC500 هستید حتما اینجا رو توی لیستتون بذارید. ممنون که تا پایان این ویدیو همراه ما بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومده لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیو بعدی بدرود.